به خاطر فولدر آپشن ما شما میتونیم که در قسمت سرچ فولدر آپشن هم تایپ بکنیم. فولدر آپشن برای ما شما ظاهر میشه و ای که بیایم در قسمت اکسپلورر وین کی همراه با ای را پرس بکنیم اکسپلورر بر ما باز میشه یا مای کامپیوتر و بعد فرض کنین میریم در درایو سافتویر یا در هر یک فولدر تا مشکل نداره. میریم در قسمت ویو و فولدر آپشن. خب در فولدر آپشن اولین آپشنه که داریم اوپن فایل اکسپلورر تو. وقتی که من اکسپلورر را باز میکنم فایل یا فولدر اکسپلورر چی باز شود؟ اینجا گفته کویک اکسس. خب وقتی ما اوکی میکنم کلوز میکنیم ببینید دوستا وقتی فایل اکسپلورر را شما باز میکنیم مستقیم کویک اکسس بر ما شما میاره. این بخش کویک اکسس است. خب اگر بگوییم که نه ما از کویک اکسس کرده زیادتر از دس پی سی استفاده میکنیم، یعنی شخصا من خودم از دس پی سی زیاد استفاده میکنم نسبت به کویک اکسس، پس میگم وقتی که من وین کی همراه با ای را پرس کردم یا فایل فولدر اکسپلورر را باز کردم مستقیما دس پی سی بیایم، مثل که در ویندوز های قبل مثل ویندوز 7 و ایکس پی و یا بر ما شما مای کامپیوتر ظاهر میگه. حالا میخوایم که دس پی سی یا امی مای کامپیوتر ظاهر شود. میایم در قسمت آپشنز و اوپن فایل اکسپلورر تو را میگیم که دس پی سی باشه. حالا اوکی کرده دوباره وقتی که من میایم وین کی همراه با ای را پرس میکنم مستقیما ببینید دوستا دس پی سی را بر ما شما میاره. خب این دلخواه شما است که اگر از کویک اکسس زیاد کار میگرفته کویک اکسس انتخاب کنین، اگر دس پی سی را زیاد کار میگرفته دس پی سی را. بعدن بخش بعدیش داریم براوز فولدرز. براوز فولدرز اولین آپشن گفته open each folder in the same window. ویندو چی از دوستا؟ اینی صفحه ما شما یک ویندو هسته. حال اینمی مین ویندو را که ما باز کردیم وقت دیگه ویندوی سب ویندو یا سب فولدر ما باز میکنیم که در داخل از ای است او هم دمی داخل امی ویندو باشه و ویندو جدا نباشه. این فعلا یک ویندو است. وقتی ما سافتویر را باز میکنم این دیگه ویندو است دوستا. ببینید بازم در داخل امو ویندو قرار گرفته. وقتی میایم از اینجا فرض کنین سافتویر اکروبات باز میکنیم این دیگه ویندو است. بازم داخل البته همون یک ویندوی قبلی باز شده. اکروبات ادوبی اکروبات باز میکنیم بازم در قسمت بالا آدرس بر ما شما نشان میده که در کجا هستی فایل ما. اما داخل یک ویندو تقریبا 4 فولدر در داخل یک ویندو باشه. اگر به این بخش آپشنز بگویم نه open each folder in its own window، هر فولدر یا سب فولدر را که ما باز میکنم در ویندوی خودش باز شود. این آپشن انتخاب میکنیم این از آیکانش هم بالا میشه. بعد اپلای اوکی. حالا بار دیگه ما شما میاییم مای پی سی را باز میکنیم. خب این دس پی سی ما شما فعلا یک ویندو است. سافتویر را باز میکنیم ببینید دوستا سافتویر در دیگه ویندو باز شده. بعد از او اکروبات باز میکنیم این در دیگه ویندو ادوبی اکروبات باز میکنیم در دیگه ویندو. هر فولدر یا هر یک ویندوی ما جداگانه باز شده و این است که هر کدامش مورد ضرورتتان بود از اینجا انتخاب بکنید. تمامش داخل یک ویندو باز شود یا هر ویندو جداگانه هر فولدر در ویندوی خودش باز شود. پس ما فعلا open each folder in the same window رو انتخاب میکنیم. ما نمیخوایم که جای زیادتر گرفته شود. بعدا بالای کلیک میاییم. خب کلیک ماوس چه قسم از دوستا؟ وقتی که ما شما یک کلیک میکنیم ببینید یک کلیک کردیم انتخاب شد. دو کلیک پشت در پشت با سرعت زیاد وقتی که من تایپ بکنم این باز میشه. خب به این شکل ادوبی اکروبات یک کلیک انتخاب شد. دو کلیک پای در هم که تایپ میکنیم این باز میشه. خود در فولدر آپشن چی گفته؟ گفته دبل کلیک تو اوپن ان آیتم سینگل کلیک تو سلکت، یعنی یک کلیک کنیم انتخاب شود دو کلیک کنیم باز شود. فعلا همونطور است اما من میگم نه سینگل کلیک تو اوپن ان آیتم. وقتی یک کلیک کردم باز شود پوینت تو سلکت. وقتی که من اشاره کردم ماوسم بالایش رفت خودش اتومات سلکت شود نیاز به کلیک کردن نباشه. در یک کلیک باید باشه. خب من این سلکت میکنم بعد اپلای میکنیم.
وقتی اپلای کردیم دوستا بیم حالا دوباره ما اوکی میکنم و بعد از او سعی کنین وقتی که من ماوس خودم میبرم اتوماتیک فولدر سلکت میشه یا فایل سلکت میشه. وقتی یک کلیک کردیم باز میشه. خب این موضوع سینگل کلیک است و در ضمن از اگر متوجه شده باشین اندرلاین هم است. تمام آیتمز های کامپیوتر ما شما اندرلاین شده. اینجا گفته اندرلاین آیکن title constant with my browser. همیشه یعنی اندرلاینش باشه. اگر بگوییم که نه اندرلاین آیکن titles only when I pointed them. وقتی که من بالایش ماوس خدا بردم در او واده آیکن ها اندرلاین شود. در غیر از او اندرلاین نباشه. پس من این اپلای میکنم. حالا ببینید دوستا وقتی که اوکی کردیم در این قسمت هم و در اینجا هم سعی کنین وقتی که من ماوس خودم میبرم بالای از او اتوماتیک و اندرلاین میشه. در غیر از او اندرلاین نیست. و در ضمن از وقتی که ما و شما میایم بالای از آیتمز ها ببینین اندرلاین نیست تا وقتی که ماوس بالایش نروه خود اتوماتیک اندرلاین قرار میده. در پایینش لاین قرار میده. آپشن میایم در اینجا کدام یکی که ضرورتت بود انتخاب کن. من شخصا میگم دبل کلیک باشه. بعد از او در اینجا گفته show recently used files and quick access. وقتی کویک اکسس باز میکنیم فایل هایی که من مکررن استفاده کردیم در کویک اکسس نشان بده. دیگه گفته show frequently used folders and quick access. ضمن از اینکه تو فایل ها را نشان میدی فولدر ها را هم در کویک اکسس بر من نشان بده. اوکی میکنیم و ما میایم در قسمت کویک اکسس. خب این قسمت کویک اکسس هست. وقتی که ما و شما بالایش میایم در اینجا میگه که ما تقریبا 20 دانه فایل در خود ذخیره کردیم. فایل هایی که ما مکررن استفاده کردیم و فولدرها را هم که مکررن استفاده کردیم در اینجا بر ما شما نشان میده. اگرچه این فولدرهای خود کویک اکسس است و در مجموع اگر ما خواسته باشم بگویم که این فولدرها و فایل ها را بر من نشان نده باز قسمت آپشن یعنی ذخیره نکو باز بیا در بخش پرایوسی فرض کنین میگیم show recently used files and quick access بر من نشان نده. اینو چک میکنیم بعد اپلای میکنیم. وقت اپلای کردیم ببینید دوستا فایل ها را اینجا بر ما شما نشان نمیده. به اون شکل فولدر ها را هم میتونین و اگر بگویم نشان بده اپلای بکو فولدر ها را نشان میده چون ما شما را انچک کردیم این با دیفولت دلیت میکنه همیشه. حالا از این بعد که باز میکنیم دوباره در اینجا قرار میگیره. خب اگر خواسته باشی که فولدر ها و فایل ها را پاک بکنی باز میتونی که از اینجا کلیر هم برش بگویی. و بخش بعدیش میگیم که ریستور دیفولت. در صورتی که ما در ستنگ از این تغییرات آورده باشیم خواسته باشیم که این تغییرات پس به حالت اول بیاید ریستور دیفولت میگیم. وقتی ریستور دیفولت گفتیم مکمل تغییرات ما به حالت اول خود ویندوز قرار گرفته. خب من فقط تغییرات میگم که دیس پی سی در اکسپلورر باشه بس اپلای میکنیم و امی کویک اکسس فایل ها را هم نمیخوان نشان بده. ریسنتلی یوز فایل ها را اپلای میکنیم. بخش بعدی دوستان داریم قسمت ویو است. فولدر ویوز گفته you can apply this views such as details or icons to all folders of this type. شما میتونین که دیتیلز و آیکن این ویو ها را ما شما در ویدیو قبلی خوانده بودیم. اینی ویو ها است. منظور از این چی است؟ من میرم دوباره در دست پی سی فرض کنیم فولدر سافتویر را باز میکنم. فعلا ویوی ما شما ویوی دیتیلز است. شما میتونید لارج آیکن، میدیم آیکن، اکسترا لارج آیکن این حالت های آیکن انتخاب بکنید. و اینجا کانتنت و تایل هم داره اما اونجا گفته بود فقط دیتیلز همراه با آیکن. فرض کنیم من لارج آیکن انتخاب. حالا ویوی ما شما لارج است. وقتی که میریم در سافتویر ببینین این دیگه ویو داره پس در حالت دیتیلز است. وقتی که ما شما میریم فرض کنین در یکی از فولدرها کاسپر اسکای بازم ایام به شکل دیتیلز است. این رو باز میکنیم حالت دیفولتش دیتیلز است اما در سافتویر میایم به شکل دمنیل قرار داره لارج آیکن. این حال من میگم که تمام فولدرهای نمی درایو ما شما هر قدر فولدر سب فولدر که است یا در مجموع دوستا تمامش به شکل دمنیل قرار بگیره. باز بیا یکی خوی رقم میدونی که بری در هر فولدر این رقم برش دمنیل انتخاب بکنی. خوی بسیار اگر تعداد زیاد باشه وقت بسیار زیاد میگیره. پس من میگم نه کلش به این رقم قرار بگیره.
آپشنز بیا، ویو بیا، اپلای تو فولدرز. خب من ایره که سلکت کردم، یس گفتم، بعد اوکی میگم. این حال پس بک میریم. حال فولدرهای ما شما هر فولدر را که باز بکنیم داخل از این دوستا به شکل که گفتیم به شکل دمنیل قرار گرفته. یعنی میتونین که شما به این شکل حالت ها را در بالای تمام آپشنتان اپلای بکنیم، بالای تمام فولدرها و سب فولدرها. اگر بیایم بگوییم نه ما پس میخوایم که به حالت دیتیلز بیارم، به اینی حالت بیایم، حالت اولی کامپیوتر. حالا اگر یک فولدر بری چقدر وقت میگیره؟ فقط بیاد اینجا ویو بیا، برش بگو که ریست فولدرز. وقتی ریست فولدرز میگیم تمام فولدرها رو میگم بله، بعد اوکی میگنیم. حالا چقدر فولدره که ما شما در این قسم موقعیت داریم تمامش به شکل دیتیلز قرار گرفته. خب این موضوعی بود که چطور بتونیم ویوی تمام فولدرها و سب فولدرها رو تغییر بدیم. بعدن داریم always show icons never thumbnail. خب thumbnail دوستا اینی حالت که میگه وقتی که ما شما میاییم اگر پیکچر چیز باشه نشان میده، اگر داخل فولدرها چیز باشه هم نشان میده. یعنی محتویات داخلی یک فولدر معلوم میشه. یا بریم در قسمت پیکچرز، سعی کنیم محتویات داخلی از یا معلوم میشه. وقتی ما اگر ویدیو و آدیو داشته باشیم پیش از اینکه باز بکنیم همو تصویر معلوم میشه داخلش. این حال اگر بگوییم که نه داخلش معلوم نشه، ممکن چیزای محرم باشه و کسای دیگه هم باشه، میگم که داخل محتویات معلوم نشه از آیکن. باز بیا در قسمت آپشن ویو از اینجا بگو شو آیکنش نشان بده، اما نور دمنیل هیچ وقت با شکل نشان نده که داخلش معلوم شود. پس ایره چک میکنیم، اپلای میکنیم. آیکن برای شما نشان میده اما داخل از ایره نشان نمیده. وقتی که ما بک بیایم در داخل فولدران ببینید دوستا اینجا همون شکل دمنیل و خود نداره. میم در قسمت آپشن بخش ویو ایره انچک میکنیم، اپلای میکنیم. حال داخل فولدر هم بر ما باید معلوم شود. یک ریفرش میکنیم و ای که خب آپشن فال است از بخش ویو. خب این انچک است، پس انچک میکنیم، اپلای، اوکی. حالا میبینیم که داخل فولدرها و فایل های ما شما معلوم میشه. خب دوستا دیگه داریم always show menus. اگر ایره چک میکنیم اینی منیوی فایل که شما میبینین این بای دیفولت خود شو است. اگر من اینجا چکم بکنم بازم اینجا نشان میده، اگر ان چکم بکنیم بازم نشان میده. پس این منیوی فایل ما شما در اینجا هست بای دیفولت. اما در ویندوز های دیگه مثل ویندوز های XP و یا که بود باز وقتی شو میکردیم اینجا فایل یا نشان میده. خب به هر صورت میایم display file icon on thumbnail. در صورتی که ما آیکن فایل داشته باشیم ببینید مثلا اینی اکسل است. ببینیم اگر در اکسل خب یک فایل ورد میگیریم اینجا. اگر دسکتاپ بگیریم بهتر است. میریم وین ورد، در وین ورد که آمدیم اینجا دوستا ما تایپ میکنم برش میگم که تست و ایره آلت کنترل 1 هیدن قرار میدیم و یک اندازه محتویات هم داخلش تایپ میکنیم. خب این فایل تنظیم کردیم دوستا. آل میریم در قسمت فایل، بعد از او در بخش انفو اینجا داریم پراپرتیز، ادوانسد پراپرتیز، میگیم سیو دمنیل فور آل داکومنت ورد داکومنت، یعنی داکومنت های ورد هم به شکل دمنیل برما سیو بکن. اوکی میگیم قسمی که داخلش هم معلوم شود. فایل از سیو میکنیم در قسمت میگیم که دسکتاپ باشه دیگه. بله از اینجا من انتخاب میکنم، براوز میگیم، فایل موقعش میگیم دسکتاپ باشه به نام تست، سیو میکنیم. حالا کلوز میکنیم، دوباره ایره هم کلوز میکنیم. ببینید دوستا که اینجا فایل که ما شما آمده و داخلش هم معلوم میشه قسمت شکل دمنیل گرفته. و اینجا آیکن که بسیار کوچک داره به نام W و این W نمایندگی از پروگرام ورد میکنه. حالا اگر ما بیاییم بگوییم که این آیکن که کوچک که مربوط پروگرام میشه ایره نشان نده، بیا در بخش ویو، بیا در بخش آپشنز ویو و اینجا برش میگیم display file icon
آن دمنیل ایره غیر فایل میکنیم، بعد اپلای میکنیم. حال ببینیم که این فایل که ما شما شکل دمنیل داره، اما آیکن ورد اینجا ظاهر نمیشه. و می شکل هر قدر پروگرام هایی که فایلش شکل آیکن هم در خود میگیره و شکل دمنیل میه، شما میتونین که اگر ایره چک بکنین آیکنشان نشان میده، اگر انچک بکنین آیکنشان نشان نمیده. یک ریفرش میکنیم. خب و دیسپلی فایل آیکن هم انتخاب است، بازم نامد به خاطر از این کامپیوتر ما یک ساین اوت یا یک ریستارت کار داره. وقتی ریستارت شد اتوماتیک میاد. خب بر صورت من display file size information in folder tips، یعنی گفته در هر فولدر که بری سایز مو فایل براتون نشان بده، سایز مو فولدر. چون وقتی ما بالای این فولدر میم سایزش میگه که با وجودی که معلومات بیشتر میده و میگه که سایزش هم 103 MB است. اگر در دسکتاپ میریم میگه که 65 GB است و می شکل. حالا اگر ما بگیم که سایزش نشان نده، باز این قسمت میایم display file size information folder tips هم. فولدر تیپس همی که معلومات میده این فولدر تیپس هست. در این نشان نده. اپلای میکنیم. حالا وقتی که من ماوس خودم میبرم فولدر تیپس نشان میده، اما سایز آیکن بر شما نشان نمیده که چقدر چند MB و چند GB سایز داره. اگر ما اینو چک بکنم بعد اپلای بکنیم و حال بیاریم کرسر بالایش، ببینی که در داخل تیپس بر ما سایز هم نشان میده با جزئیات دیگه. خب برای فعلا اما قدر به این ویدیو بس است. انشاءالله باز در ویدیوی بعدی باز بقیه‌اش کار خواهد کردیم. اپلای